سال 1867 بود. توی یه خونه کوچیک و سرد توی ورسا یه دختر کوچیک به دنیا اومد. اسمش رو گذاشتن ماریا اسکودوفسکا. اون روزا ورسا که پایتخت لهستان بود تحت سلطه امپراتوری روسیه بود. مردم لهستان سختی‌های زیادی رو تحمل می‌کردن. فقر، بی‌عدالتی و فشار حکومت. اما یه چیز تو دل ماریا فرق داشت. از همون بچگی کتابای علمی که پدرش داشت براش مثل گنج بودن. تصور کن یه دختر بچه کوچیک که تو تاریکی شب با نور کم چراغ کتابهای پدرش رو میخونه و هیچ وقت از علم خسته نمیشه. ماریا یه خانواده معمولی نداشت. پدرش معلم فیزیک و ریاضی بود، ولی به خاطر حمایت از جنبش‌های استقلال طلب لهستان شغلش رو از دست داده بود. مادرش هم مدیر یک مدرسه دخترونه بود، اما خیلی زود توی جنگش با بیماری سل شکست خورد و وقتی ماریا فقط 10 سالش بود از دنیا رفت. تصور کن بچه‌ای که با غم از دست دادن مادرش بزرگ میشه و همزمان تو جامعه‌ای زندگی میکنه که حق تحصیل زنان رو به رسمیت نمیشناسن. ولی ماریا از همون بچگی تصمیم گرفته بود که فرق داشته باشه. ماریا نمیتونست تو دانشگاه رسمی درس بخونه، چون اون زمان تو لهستان دخترها حق ورود به دانشگاه رو نداشتن. اما مگه میشه این دختر رو متوقف کرد؟ با یه عده از دوستاش به صورت مخفیانه توی یه چیزی به اسم دانشگاه پرواز شرکت میکردن. یه جایی که مخصوص زنها بود و بدون اینکه کسی بفهمه تو کلاس‌های مخفی شرکت میکردن و علم یاد میگرفتن. تصور کن شبها دور از چشم حکومت این دختر و چند نفر دیگه مخفیانه دور هم جمع می شدن و فیزیک و شیمی یاد می گرفتن. اینجا بود که ماریا فهمید اگه میخواد به رویاهاش برسه باید خیلی چیزا رو به خطر بندازه. بعد از چند سال ماریا به این نتیجه رسید که دیگه نمیتونه تو لهستان بمونه. محدودیت‌ها خیلی زیاد بود، پس تصمیم گرفت یه نقشه بکشه. با خواهرش برونیا یه توافق جالب کردن. ماریا کار میکرد و درآمدش رو به برونیا میداد تا اون بتونه بره پاریس و پزشکی بخونه. بعد از اون هم نوبت ماریا بود که بره پاریس و درس بخونه. حالا فکر کن ماریا تو لهستان مونده بود و یه کار سخت پیدا کرده بود تا بتونه خواهرش رو به پاریس بفرسته. برای یه دختری که رویاهای بزرگی داره این فداکاری واقعاً مثال زدنی بود. ولی ماریا هدفی بزرگتر داشت. اون میخواست هر طور شده به دنیای علم وارد بشه و جایی برای خودش تو تاریخ باز کنه. بالاخره بعد از چند سال ماریا به پاریس رسید، اما حالا دیگه اون ماریا اسکودوفسکا نبود. اون حالا ماری کوری شده بود. به دانشگاه سوربن، یکی از معروف‌ترین دانشگاه‌های اروپا رفت و توی رشته فیزیک و شیمی ثبت نام کرد. ولی اگه فکر می‌کنی زندگیش تو پاریس آسان‌تر شد، سخت در اشتباهی. ماری تو پاریس فقیر بود، به شدت فقیر. بعضی وقتا حتی پول کافی برای خریدن غذا نداشت. توی اتاق سرد و تاریک زندگی می‌کرد و شبها با شکم گرسنه می‌خوابید. ولی هیچ وقت دست از تلاش بر نداشت. تصور کن دختری که از لهستان اومده و داره توی شهر بزرگ مثل پاریس برای جایگاهش تو دنیای علم می جنگه بدون اینکه تسلیم بشه. اینجا بود که عشق به علم تبدیل به تنها راه نجاتش شد. یه روز توی دانشگاه ماری با یک مرد به نام پیر کوری آشنا شد. مردی که قرار بود تمام زندگی و سرنوشتش رو تغییر بده. پیر یه فیزیکدان فرانسوی بود که خودش هم تو دنیای علم غرق شده بود. این دو نفر وقتی با هم آشنا شدن یه جرقه بینشون زده شد، اما نه فقط جرقه عشق بلکه جرقه ای از همکاری علمی. البته اولش پیر علاقه‌ای به ازدواج نداشت،
ولی ماری با شور و شوقی که به علم داشت اون را به خودش جذب کرد. راز کوچیکی که کمتر کسی میدونه اینه که ماری با شخصیت قدرتمند و علمیش تونست قلب پیر رو تسخیر کنه. اونها بعد از مدتی با هم ازدواج کردن و این اتحاد علمی و عاشقانه‌شون دنیای علم رو تغییر داد. حالا بریم سراغ کشف‌های بزرگ. ماری و پیر روی چیزی کار می‌کردن که اون زمان هیچکس حتی فکرش هم نمی‌کرد. تابش مواد. اونها یه ماده عجیب رو کشف کردن که همیشه در حال تابش بود. ولی اینجا تازه شروع ماجراست. اونا توی یک آزمایشگاه کوچیک و سرد که بیشتر شبیه یک انبار بود کار می‌کردن. دستگاه‌های پیشرفته‌ای نداشتن. حتی بیشتر وقتها دستگاه‌های خودشون رو با دست می‌ساختن. ولی هر چقدر هم که شرایط سخت بود، ماری هیچ وقت دست از تلاش بر نداشت. یه چیزی که خیلی از مردم نمیدونن اینه که ماری شبها تا دیر وقت توی آزمایشگاه میموند و روی تحقیقاتش کار میکرد. اونقدر کار میکرد که گاهی تا مرز جنون میرفت. ولی ماری میدونست که اگه میخواد چیزی رو کشف کنه که دنیا رو تغییر بده باید تا آخرین نفس تلاش کنه. بعد از کلی تلاش اونا موفق به کشف رادیوم شدن. یه عنصر جدید که تابشی بی پایان داشت. ولی این تازه شروع ماجرا بود. ماری و پیر حالا به یکی از معروفترین دانشمندان اروپا تبدیل شده بودن. همه ازشون حرف می زدن ولی مشکلات مالی و سختی های زندگی همچنان دنبالشون بود. سال 1903 بود که بالاخره تلاش‌های ماری و پیر به نتیجه رسید و اونا به خاطر کشف رادیوم جایزه نوبل فیزیک رو بردن. ولی یه راز کمتر شنیده شده اینجاست. اولش کمیته نوبل نمیخواست اسم ماری رو به عنوان برنده اعلام کنه. اونا فقط میخواستن جایزه رو به پیر و بکرل بدن، ولی پیر با اصرار زیاد اسم ماری رو هم به لیست اضافه کرد. حالا تصور کن چی میشد اگه پیر این کار رو نکرده بود. بعد از اینکه ماری و پیر جایزه نوبل رو بردن، یه موجی از شهرت و موفقیت به سمتشون اومد. ولی ماری اصلاً آدمی نبود که با شهرت سرگرم بشه. اون همچنان تو آزمایشگاهش کار میکرد. انگار نه انگار که دنیا داره اسمش رو میبره. اما همین شهرت هم مشکلات خودش رو داشت. همه جا صحبت از ماری و پیر بود. اونا به سمبول‌های علمی تبدیل شده بودن و هر جا که میرفتن همه دنبال یه چیز جدید از اونا بودن. همه فکر میکردن که زندگی ماری و پیر خیلی رویایی و بی‌نقصه. ولی واقعیت این بود که هر دوی اونا تو فشار شدید مالی بودن. با وجود اینکه جایزه نوبل برده بودن ولی پول زیادی دستشون رو نگرفته بود. زندگی تو پاریس گرون بود و اونا باید با سختی‌های زیادی دست و پنجه نرم می‌کردن. تصور کن دانشمندایی که دنیا به خاطرشون جشن گرفته تو آزمایشگاه سرد و سادهشون همچنان دارن با تجهیزات قدیمی کار میکنن. اما سال 1906 همه چیز برای ماری تغییر کرد. اون روز پیر کوری، مردی که ماری همه چیزش رو با اون تقسیم میکرد، توی یک حادثه تصادف از دنیا رفت. پیر وقتی داشت از خیابون رد میشد توی بارون زمین خورد و یک کالسکه از روش رد شد. برای ماری این لحظه انگار تموم دنیا شده بود. از یه طرف عشق زندگیش رو از دست داده بود و از طرف دیگه یارش تو دنیای علم. تصور کن ماری تو مراسم خاکسپاری پیر ایستاده و با چشمای پر از اشک به اون نگاه میکنه. پیر کسی بود که ماری رو تو سخت‌ترین لحظات زندگی همراهی کرده بود و حالا رفته بود. این ضربه روحی خیلی بزرگتر از چیزی بود که کسی بتونه درک کنه. ولی ماری تسلیم نشد چون میدونست پیر هم همین رو ازش میخواد. بعد از مرگ پیر خیلی‌ها فکر می‌کردن که ماری دیگه از دنیای علم کنار میکشه.
ولی ماری برعکس همه انتظارات خودش رو توی کار غرق کرد. اون جایگاه پیر رو تو دانشگاه گرفت و به عنوان اولین زن تو تاریخ فرانسه پروفسور شد. این یعنی ماری نه تنها خودش رو نباخت، بلکه قوی‌تر از قبل به مسیرش ادامه داد. یه راز جالب اینجاست. ماری هر شب به آزمایشگاه برمیگشت و یادداشت‌های پیر رو نگاه می‌کرد. انگار هنوز باورش نمی‌شد که پیر دیگه کنارش نیست. با اینکه قلبش شکسته بود، ولی همچنان رویای مشترکشون رو دنبال می‌کرد. در سال 1911 ماری دوباره به صدر اخبار برگشت، ولی این بار نه به خاطر دستاوردهای علمی. بعد از مرگ پیر، ماری یه رابطه مخفی با یه دانشمند فرانسوی به نام پل لنجون شروع کرد. ولی یه مشکل بزرگ این وسط بود. لنجون متأهل بود. وقتی این خبر به مطبوعات درس پیدا کرد، جنجال بزرگی تو فرانسه به پا شد. همه به ماری حمله کردند، از مطبوعات تا مردم عادی. اون رو زن خراب خطاب کردند و گفتند که این رابطه داره به شهرت علمیش ضربه میزنه. ولی ماری کوری بازم تسلیم نشد. تصور کن تو این همه فشار و جنجال، ماری همچنان داشت روی تحقیقاتش کار میکرد. توی آزمایشگاه خودش رو غرق کرده بود تا از این همه حرف و حدیث فرار کند. این زن با تمام سختی ها همچنان به مسیرش ادامه میداد، چون میدونست که علم براش بالاتر از هر چیزی است. همه فکر میکردن تو این جنجال ها ماری رو از پا میندازن، ولی اون تو سال 1911 دوباره تاریخ رو نوشت. ماری کوری برای دومین بار جایزه نوبل گرفت. این بار تو شیمی برای کشف رادیوم و پولونیوم. ماری اولین و تنها کسی تو تاریخ شد که 2 جایزه نوبل تو 2 رشته مختلف گرفت. تصور کن یه زنی که از بچگی با فقر، از دست دادن مادرش، تبعیض جنسیتی، مرگ عشقش و حالا جنجال‌های رسانه‌ای مواجه شده بود، بازم تونست دستاوردی رو به دست بیاره که هیچ کس دیگه‌ای نتونست. ولی همزمان با این موفقیت‌ها بدنش رو داشت نابود می‌کرد. حالا بریم سراغ یک راز تلخ و عجیب از زندگی ماری کوری. همه اون سالا ماری و پیر بدون اینکه بدونن خودشون رو در معرض مواد رادیواکتیو قرار داده بودن. اون موقع کسی نمیدونست که رادیوم و پولونیوم میتونن باعث بیماری‌های خطرناکی بشن. ماری از صبح تا شب با این مواد سر و کار داشت، بدون هیچ حفاظی. حتی بعضی وقتها رادیوم رو تو جیب لباسش میگذاشت و با خودش اینور و اونور میبرد. همین مواد رادیواکتیو بود که به مرور زمان سلامت ماری رو نابود کرد. سالهای پایانی زندگیش ماری با یک بیماری سخت دست و پنجه نرم می‌کرد. اون روزها دیگه قدرت و توان گذشته رو نداشت. بدنش به خاطر تماس طولانی مدت با مواد رادیواکتیو دچار مشکلات جدی شده بود. اما با این حال هنوز هم آزمایشگاهش رو رها نکرده بود. تصور کن ماری با همون حال ضعیفش توی آزمایشگاه حاضر می شد و روی پروژه های علمیش کار می کرد. اون با علم زندگی کرد و با علم از دنیا رفت. حتی بعد از مرگ ماری هنوز داستان‌های عجیب و غریبی ازش بجا مونده. دفترچه ها و یادداشت های ماری کوری هنوز هم به شدت آلوده به مواد رادیواکتیو هستند. تا امروز اگه بخوای این یادداشت ها رو ببینی، باید لباس های محافظ بپوشی تا از تشعشعات در امان بمونی. این نشون میده که ماری تا چه حد خودش رو وقف علم کرده بود. حتی جون خودش رو هم برای علم فدا کرد. در نهایت در سال 1934 ماری کوری در اثر بیماری کمخونی آپلاستیک که ناشی از همون تشعشعات بود از دنیا رفت. اما مرگش پایان داستانش نبود.
ماری کوری با دستاوردهای علمی و زندگی پرفراز و نشیبش برای همیشه در تاریخ جاویدان موند. اون نه تنها مسیر علم رو تغییر داد، بلکه نشان داد که هیچ چیزی نمیتونه جلوی یک زن رو بگیره وقتی که برای رسیدن به رویاهاش تصمیم گرفته. ماری کوری نه تنها خودش یکی از بزرگترین دانشمندان تاریخ شد، بلکه دخترانش هم راه او را ادامه دادند. ایرن کوری دختر بزرگ ماری دقیقاً راه مادرش رو دنبال کرد و تبدیل به یکی از بزرگترین فیزیکدانهای زمان خودش شد. ایرن به همراه همسرش فردریک جولیو کارهای مهمی تو زمینه شیمی هسته‌ای انجام دادند و جالبه بدونی که اونها هم برنده جایزه نوبل شدند. حالا تصور کن یک مادر و دختر که هر دو جایزه نوبل بردن. این یکی از اون چیزهاییه که کمتر کسی ازش خبر داره. گفته میشه که ماری کوری رابطه خیلی خاصی با ایرن داشت. ایرن از بچگی تو آزمایشگاه مادرش بزرگ شد. ماری همیشه ایرن رو تشویق میکرد که کنجکاو باشه و سوالات بزرگ بپرسه. شاید همین رابطه خاص بین مادر و دختر بود که باعث شد ایرن هم به یک دانشمند بزرگ تبدیل بشه. اما داستان به اینجا ختم نمیشه. آیا کوری دختر کوچیک ماری مسیر متفاوتی رو انتخاب کرد. برعکس مادر و خواهرش آیا به دنیای علم نرفت، بلکه به نوشتن و موسیقی علاقه داشت. آیا بعدها کتابی درباره زندگی مادرش نوشت که تبدیل به یکی از مهمترین منابع برای شناخت زندگی ماری کوری شد. آیا کوری به عنوان نویسنده و موسیقیدان تأثیر خودش رو در دنیای هنر و ادبیات گذاشت و نشون داد که حتی توی یک خانواده علمی راه‌های مختلفی برای رسیدن به موفقیت وجود دارد. بعد از مرگ ماری کوری تحقیقات روی رادیواکتیویته به سرعت رشد کرد. کشفیات ماری پایه‌گذار علم جدیدی به نام فیزیک هسته‌ای شد. این علم بعدها توی خیلی از حوزه‌های دیگه از جمله پزشکی و انرژی هسته‌ای استفاده شد. یکی از بزرگترین تأثیرات کارهای ماری توی پرتو درمانی برای بیماران سرطانی بود. حتی امروز هم از پرتو درمانی به عنوان یکی از روش‌های اصلی درمان سرطان استفاده میشه. یه بخش جالب و کمتر شنیده شده از زندگی ماری کوری اینه که تو جنگ جهانی اول اون دست از کار نکشید و نقش خیلی مهمی تو کمک به سربازان زخمی داشت. ماری یه دستگاه رادیولوژی اختراع کرد که میتونست تو جبهه‌های جنگ استفاده بشه. این دستگاه‌ها به پزشکان کمک می‌کردند تا گلوله‌ها و ترکش‌ها رو از بدن سربازا خارج کنند. ماری به همراه دخترش ایرن تو جبهه‌های جنگ حاضر شد و شخصاً با این دستگاه‌ها به نجات جون سربازا کمک کرد. بعد از مرگ ماری کوری اسم و یادش در سراسر دنیا جاودانه شد. امروز تو کشورهای مختلف موزه‌هایی به نام ماری کوری وجود دارد که به زندگی و دستاوردهای علمیش اختصاص داده شده. یکی از مهمترین این موزه‌ها تو پاریس قرار داره، جایی که ماری و پیر با هم کار می‌کردن. این موزه هنوز هم دفترچه‌ها و تجهیزات علمی ماری رو داره، هرچند که بیشترشون هنوز هم به خاطر آلودگی به رادیواکتیو خطرناکن. یکی از بزرگترین میراث‌های ماری کوری شکستن سدهایی بود که جلوی پیشرفت زنان در علم رو می‌گرفت. ماری اولین زنی بود که تونست جایزه نوبل ببره و اون زمان این یه دستاورد بزرگ بود. خیلی از زنهای دانشمند بعد از ماری از راهی که اون باز کرده بود استفاده کردند و به دنیای علم وارد شدند. ماری کوری به عنوان یک الگو برای میلیون‌ها زن در سراسر دنیا تبدیل شد که نشون داد هیچ چیز نمیتونه جلوی موفقیتش رو بگیره، حتی جنسیت. جالبه بدونی که ماری کوری با وجود موفقیت‌های علمیش هیچ وقت خودش رو به عنوان یک فعال حقوق زنان معرفی نکرد.
ولی با این حال زندگیش به شکل خودکار تبدیل به نماد قدرت زنان شد. گفته میشه که خیلی از زنان اون زمان از ماری الهام گرفتن و وارد دانشگاه ها شدن. فقط به این خاطر که فهمیدن علم فقط برای مردها نیست. ماری کوری با همه سختی هایی که تو زندگیش دید نشون داد که اراده و عشق به علم میتونه هر مانعی رو از بین ببره. اون نه تنها دنیای علم رو تغییر داد، بلکه تأثیری ماندگار بر جامعه و فرهنگ جهانی گذاشت. حتی امروز وقتی که از پیشرفت‌های پزشکی و علمی صحبت می‌کنیم، یک گوشه‌ای از این پیشرفت‌ها مدیون زنیه که توی یک اتاق سرد و تاریک با وسایل ساده اولین قدم‌ها رو برای کشف دنیای جدیدی برداشت. ماری کوری نه تنها یادگاری گرانبها در علم، بلکه اسطوره‌ای برای تمام کسانی است که به دنبال تغییر و پیشرفتند. او به ما یاد داد که هرگز نباید تسلیم شد. ممنون که تا پایان این ویدیو با ما همراه بودین. امیدوارم این داستان الهام بخش برای شما هم جالب بوده باشه. اگه از این ویدیو لذت بردین و دوست دارین بیشتر درباره زندگی نامه ها و داستان های کمتر شنیده شده بدونید، حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا هیچ ویدیوی جدیدی رو از دست ندید.